ای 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 همیشه بخند و سر و ببر از دلا ای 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 دوباره بلند شو امیدو ببر از کجا با پرچم بالا هم سفر ما هر بگیر از گویا از شب شب غم تا سحر ما جانمون از فردا ای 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 هر پنجشنبه با ما پیک شادی. بینندگان و همراهان عزیز پیک شادی، سلام و درود به همه شما. امیدواریم که در هر کجای دنیا که هستید سالم و سرشار و سرفراز باشید و فرصت همراهی با برنامه این هفته پیک شادی رو داشته باشید. در 2 هفته‌ای که در خدمت شما نبودیم اتفاقات بسیاری رخ داده و رژیم آخوندی تا دلتون بخواد سوژه طنز تولید کرده. برنامه رو با خبر تو خبر شروع می‌کنیم که مروری هست بر خبرهای طنز این هفته. چه؟ پرتقال. این هفته خبر تو خبر داره براتون از عظمای دلنگونی که خودش تو گرداب بدبختی‌ها کج و کوله شده و بعد میخواد به بسیجیای وارفته اینطوری روحیه بده که درسته که دشمن دستگاه اطلاعاتیش قوی است، دستگاه محاسباتیش قوی است، نیروهای مسلحش خوبن، پولم که زیاد داره، اینا همه به جای خود محفوظ، اما کاملا امکان پذیره که محاسبات او را انسان به شکست دچار کنه، مواجه کنه با شکست. البته از اونجایی که بسیجی‌ها درب و داغون‌تر از این حرفان مجبور میشن با اتوبوس و ساندیس جمع جورشون کنن. طبق روال هر سال این ماشینا رو بردن پرش کردن، گوسفند رو بردن ریختن توی خیابون برای روز قدس. مگه خمینی نگفت خورم شهر خدا آزاد کرد؟ خب قدس هم خدا آزاد کنه. این هم یه نمونه از خاص خرجی‌های عظما برای سگ و سیله‌های بسیجیش. سلام هموطنان عزیز، این پک که شما میبینین مال کارکنان از طرف بسیج قرار بود به مردم بی‌رضاعت بدبخت و فقیر بدن که متاسفانه 1 نفر انسان فقیر از اینا استفاده نکرد، همه رو دادن پرسنل بسیج و سپاه. در جریان باشی این پک رمضانی برای فقیر فقرا بود که دست بسیج و سپاه افتاد. اما هیچ کدوم از این کارا دردی از عظما دوا نمیکنه و ته خط مردم حسابشون رو میرسن. اینجاست که آخوندها هم از ترس پریشون شدن عمامه هاشون از این کلیپ ها ضبط میکنن و میفرستن تو مجازی. تو کشوری زندگی میکنیم که هممون ادعای مسلمونیمون میشه، ولی هممون داریم حسرت زندگی کفار رو میخوریم. البته وضع خیلی خرابتر از این حرف هاست. شور تو نظام ولایت به اینجا هم رسیده. سخن از عزت کردن. کدام عزت؟ شما عزیزید؟ مردم ایران عزیزن؟ شما که ذلیل کردید همه را، ذله کردید همه را. او اعتبار پاسپورتتونه، این فقر و فلاکتتونه، این خط فقره، این مهاجرتی است که همه دارن از وطنشون فرار میکنن. این عزته؟ پایین آوردن تابلو شیخ نمر اوج ذلتتان بود، اوج ذلت. 8 سال ستیز غیر عاقلانه به خاطر شهوت بعضی از آدم‌ها و بعضی از جریانات ذلیل شدید. او شعارهایی که راجع به شیخ نمر دادید، شهید، شهادت، رفتید آوردید پایین. مگه عزت و ذلت چیز عجیب و غریبیه؟ و بیش از این به ذلت تن خواهید داد. عظمای مشنگ چند روز پیشا
کل کشت و کشتار کرونا رو انداخت گردن خارجی‌ها و اینطوری گفت تحریم دارویی اگر بتونن کشورهای غربی، یک کشوری مثل ایران رو حالا بتونن از مواد غذایی لازم محروم کنن میکنن. اگر میتونستن شک نداشته باشید. همچنانی که داروهای لازم رو ممنوع کردن، اون وقتی که واکسن لازم داشتیم پولشو گرفتن واکسنشو ندادن در سال 99. کرونای ولایت فکر کرده همه مثل خودش مشنگن و این حرفاشو یادشون رفته. در مورد کرونا این است که ورود واکسن آمریکایی و انگلیسی به کشور ممنوعه. این من به مسئولین هم گفتم، الانم به طور عموم میگم. اینا اگر واکسن بلدن درست کنن، اگر کارخونه فایزرشون میتونه واکسن درست کنه، چرا به ما میخوان بدن؟ خب خودشون مصرف کنن، اینقدر مرده و کشته زیاد نداشته باشن. انگلیس هم همینجور. نجم آرپیجی ها هم اومدن در مورد جایگاه زن تو نظام جلوی عظما شعر بخونن. نتیجهش این شد فقط آفرین های عظما رو داشته باشید. هم مادر و مادر بزرگم خانه دارند، این شغل مادرزادیم را دوست دارم. البته اینطور نیست که نجم آرپیجی ها فقط تو خونه باشن، بیرون هم میان، منتها برای سرکوب. اینم تبلیغ سرکوب. محبوبیت عظما تو کشورهای مختلف به قدری زیاد شده که حتی اسم شترشون رو هم میذارن خامنه ای. What is this camel's name? This is its name. It's Khamenei. اجناس چینی تو بازار کم بود، زبان چینی هم اضافه شد. زبان‌هایی که از قبل بودند زبان‌های انگلیسی، فرانسه، آلمانی، ایتالیایی و روسی بوده. الان زبان‌های چینی و عربی هم به عنوان زبان خارجی. این غیر از اون عربی زبان قرآنی که برای همه دانش آموزان به عنوان یک درس اجباری هست که همه باید بخونن. احتمالاً معلمش هم این آخوند بنجل چینیه. درسته. بسم الله الرحمن الرحیم. چیچو جنجو تفوسینجی خطد خویی. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اصحاب رسانه به بنده میگن آخوند چینی. حالا من یه چیزی هم جالب عرض کنم خدمتتون که بدونین در زبان چینی همه لغت ها عوض میشن. مثلا چینی‌ها نمیگن اینجا چینه، میگن اینجا جونگواست. چینا میگن جونگوا. آلمان دگوا، فرانسه فگوا. اسمها عوض میشه. اما این اسم آخوند در زبان چینی میشه آخوند. آخوند هیچ عوض نمیشه. بعد از انتشار کلیپ‌های هموطنانمون از تفاوت قیمت تو اروپا و ایران، آخوندا این بسیجی رو فرستادن ونزوئلا تا به مردم ایران بگه قیمت‌ها تو ایران خیلی هم مناسبه. اومدیم وارد سوپرمارکت شدیم، من شوکه شدم. اینجا اروپا نیست، اینجا آمریکا هم نیست، اینجا فقط کاراتاس ونزوئلاست. یه خوشه انگور 4035 سانت، تقریبا $5. 3 تا نارنگی $2.39. اینا نگاه کنید. 2 تا هلو $5.70. خدا بده برکت از نعمتهای جمهوری اسلامی هم لذت ببرید. تیویریش اومده برنامه جذاب درست کنه. یه عده رو میاره که مردن دوباره برگشتن، بعد دارن از تجربیات مرگشون میگن. این تجربه مرگ یا کمدی استندآپ؟ یه دشت بزرگی گفتن تمام میمون، سبحان الله، قرمز، بیابون. یه دشت بزرگی تمام خوک، یه دشت بزرگی تمام کتوسک،
یه دشت بزرگی تمام کرم سبز انگور. کوتوسک یعنی طولسک. طولسک، درست. آقا این دشته اولی که بنده خدا میمونا بودن، تو این یه میمونی صدا ما میزد، پسراجی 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 شما رو صدا میزد. آره این میدونست، مرا میشناخت دیگه قشنگ، که مثلا حاجی تو محلشون. آقا نگاه کردیم دیدیم کسی اینجا نیست، اشاره کرد با دست همین میمونیش که فلانی من دارم تو را صدا میزنم. سبحان الله، تو کی هستی که مرا میشناسی؟ صدا میزنی و آره میمون صدا میده. آره. حالا این میمون از نظر قد از همه ارتفاع بالاتر، قدش بلندتر. گفتم شما کی هستی؟ گفت من فلانی ام. خودش هم معرفی کرد. توی این اوضاع و احوال شیخ فری هم از سوراخش بیرون اومده تا برای اصلاحاتی‌های تاریخ در رفته روزه تحول بخونه. ما باید با یک تحول جدیدی مواجه بشیم. کشور نیاز داره به یک تحول، به یک تغییر، به یک اصلاح، به یک تکمیل. فکر میکنم هیچ اختلاف دیگه نیست الان. حالا چه یک کسی اگه معترض هست دنبال تحوله، اگر مطالبه‌گر دنبال تحوله، و این خیلی مهمه که واقعا یک ملتی در سال جدید دنبال تحول باشه. تحولی که مردم میخوان باید یک تحول ملموس باشه. احتمالاً منظور شیخ فری از تحول یه چیزی تو این مایه هاست. در پایان توجه شما رو به یک کار هنری جلب می‌کنیم که اسمش هست آتش زیر خاکستر. چقدر همون نبردم داریم نفله میشیم ازم موشک دوره بگردم اگه روزی واسه حوسی موشک درمانی کردم نشد چاره دردم موشک دوره بگردم من دوره بگردم امشب زده به سرم با یه موشک بپرم دوره بگردم ملت تو خیابونن ما رو میترکونن افقی از کوچه برمیگردم دوره بگردم موشکام نرفته برمیگردم دوره بگردم
بازی راکس هستی کلاهکی روی سرت میذارم ولی هسته رو ندارم هی میخوام قپی بیام تو اوج اقتدارم کیلو کیلو بز میارم موشکم فکر نکنم بیاد بکارم امشب زده به سرم دل عزما رو ببرم دوره بگردم علی حاجی زاده دایی هوافضایی نظام. خامنه ای اسم سال رو گذاشت مهار تورم و رشد تولید، اما هنوز 1 ماه از سال نگذشته آش اونقدر شور شده که صدای آشپزهای خود رژیم هم در اومده و حرفشون اینه که آخوند رئیسی داره دقیقاً عکس این نامگذاری کار میکنه. اجازه بدید که یک نمونه از همین نق زدن‌های مهرهای رژیم در مجلس آخوندی رو با هم ببینیم. جناب رئیس جمهور، از عملکرد شما و همکارانتان گله‌مند هستیم. چرا به شعار سال و بیانات رهبری توجه نکردید؟ شعار سال مهار تورم و رشد تولید بود. جناب رئیس جمهور، نه اینکه توجهی به صحبت‌های رهبری نکردید، بلکه در ماه اول سال کام مردم را تلخ کردید. همه اقلام از جمله برنج، شکر، مرغ، مساله ساختمانی، فولاد، سیمان و همه چیز را و حتی عوارضهای دولتی را هم گران کردید. چرا؟ اگر نام این را رشد تورم نمیگذارید چه نامی به آن میدهید؟ شما با گران کردن خودرو در واقع ارزش پول ملی را پایین آوردید. بله، این هم از مجلس و دولت و حکومتی که قرار بود یک دست باشه. البته این عضو مجلس آخوندی میخواد رئیسی رو از خامنه ای جدا بکنه و اینطور وانمود کنه که انگار که حرف خامنه ای یک چیزه و کار رئیسی یک چیز دیگه است، در حالی که عالم آدم میدونن که آخوند رئیسی بدون خامنه ای آب هم نمیخوره و اسمگذاری سال و مهار تورم و اینجور حرفا هم چیزی جز دجالگری های خامنه ای نیست. در هر حال اجازه بدید بریم سری به آقا جونینا بزنیم و ببینیم که در سال افزایش تورم و توقف تولید چه میکنن. بدو دستمال کاغذی ابریشمی دارم، دستمال سفره، دستمال غذا، دستمال دماغ، بدو که حراجش کردم. آی چرا مشتری نمیاد؟ سیر و پیاز میخوری میشینی پیش ما تو صورت ما داد و فریادم میکنی؟ بعد مشتری نمیاد آه عمیقم میکشی؟ نمیگی دیوونت میشیم لعنتی؟ آقا جان به خدا من نه سیر خوردم نه پیاز. باز تو روی من حرف زد. حداقل چند تا پیس از ادکلون بزن به خودت پسر که راه نفس ما بسته نشه. ادکلون؟ آقا جان با این قیمت از ادکلون الان بهترین بویی که میتونم بدم بوی هیچیه. تا این آخوندهای بدبو توی این مملکت سرکارن بوی خوب ما اصلا به دماغ کسی نمیاد. راست میگه عمو صفت جان، الان قیمت عطرا یه جوری گرون شده که باید به دوست آشنا بگی بوی اون روزم رو یادته؟ اونم میگه آره، تو هم میگه همون. یما چرا اینقدر ماشین آمبولانس میاد میره؟ داره میره مدرسه های دخترانه. باز این آخونده توی مدرسه های بچه ها گاز زدن. خدا ازشون نگذره، همین یه قلم رو کم داشتی. آخونده وضعیت کشور یه جوری کردن که صبح از خواب پا میشی باید اول خبرها رو چک بکنی ببینی تازور میتونی زنده بمونی یا نه. میدونی چی جالبه همون صفتر؟ این که اینا حمله شیمیایی به مدرسه ابتدایی دخترانه میکنن، بعد صحبت از استفاده از انرژی هستی سولامیز میکنن. بابا کبریت هم نمیشه دست شما داد والا. عمو جان عزمای مافنگی خوب میدونه به زودی رو سرشون خراب میشه، واسه همینم الان از سایه خودشون هم میترسن. گفتی ترس؟ دیروز تو درمانگاه بودم، یه آخوند این نماینده مجلس آمد اتاق تزریقات. به تزریقاتچی گفت 2 تا آمپول دارم اینا رو بزن ولی خداییش انتقام مشکلات کشور رو از من نگیری ها.
بعد چی شد؟ هیچی، طرفم نامردی نکرد، یه جوری آمبوله رو براش زد. وقتی با آمبولانس بردنش، آمبوله هنوز بهشش آویزان بود. نمیدانم هوا زد چی بود زد بهشش. آخونده عمودی اومد افقی برگشت. تازه باید برم خدا را شکر کنم مردم بخشنده‌ای داریم، چون خشمی که تو این مردم جمع شده این بار جوری منفجر میشه که دیگه هیچی ازشون باقی نمیمونه. این خط اینم نشون. خسرو پسر، اگه بخوای همینطوری به حرف زدن ادامه بدی، همین دستمالا رو دستمون باد میکنه، هم پول شام امشب در نمیاد. زود بلند شو یه داد بزن، یه چند تا مشتری بیاد ده. تقصیر من چیزه؟ خودتان بحث بوی پیاز و ادکلو نکردین، نذاشین ما کاسه بیمانه بکنیم. بدو دستمال کاغذی ابریشمی دارم، دستمال سفره، دستمال غذا، دستمال دماغ، بدو که حراجش کردم. بابا رو تو بگیر اون بر خفه شدی. این روزها موضوع هوش مصنوعی و چت جی پی تی به سوژه محافل علمی تبدیل شده و همه جا صحبت از کارایی‌های این فناوری و شگفتی‌هایی که داره. این که میشه بسیاری از سوالات رو با استفاده از اون جواب گرفت و بسیاری از کارها رو سهل کرد. حالا تصور کنید که اگر قرار باشه ولی فقیه آخوندها و رئیس جمهورش به سراغ هوش مصنوعی برن، چه اتفاقی میفته؟ انیمیشن کوتاهی رو در همین رابطه ببینیم. ابراهیم روشن کنید سابرده رو ببینیم این هوش مصنوعی که میگن چیه؟ عظما جان، من سوادم به روشن کردن اینجور چیزها که نمیکشه. ای خاک بر سرت، اما کجایی؟ ما همین یه هوش طبیعی رو دستمون مونده، آخه هوش مصنوعی به چه دردمون میخوره؟ عظما روشن شد، خودش روشن شد. خب ازش بپرس موقع استراتژیک نظام چی میگه؟ عظما جان، من تا بابا نانداد بیشتر نخوندم، استراتژیکو بلد نیستم بنویسم. بابا شما من را خفه کرد، نمیخواد تایپ کنید، بنالید ببینم چه سوالی دارید. یک جمله زیبا در وصف مقام عظمای ولایت بگو. اون که دستش چلاقه، قاتل شاچراغه. چی میگه این اغتشاشگر؟ بدم اعدامش کنن قربان. خبه بمیر بابا، تقصیر توی که این سوالا رو پرسیدی. یه سوال دیگه بپرس، بگو برای مهار تورم چیکار باید بکنیم؟ پیشنهادت چیه؟ حسابهای خودتو مشتبه رو خالی کن، جیبهای پاسداران رو خالی کن، پولها رو از بانکهای خارجی بیرون بکش، پولهایی که به سوریه و عراق و لبنان و یمن و کلا تمام مصیبت‌های مردم ایران مثل همین تورم در بودن جسم ناقص توست. تو گورت را گم کنی همه چیز درست میشود. بزه بابا فهمیدیم. بزه که باید هیجه گوشها رو صدا کنم تو درست جواب بده. ابراهیم حالا تو یه سوال بپرس. سوال الان یک سوال دانش بنیان میکنم. من کی میرم کلاس هفتم؟ همه منابعم را بررسی کردم، اطلاعاتی در این زمینه وجود ندارد. ابراهیم خاک بر سرت، هوش مصنوعی هم جلوت قاط زد. خب بگو ببینم وضع اوضاع نظاممون چی میشه؟ بالاخره اغتشاشات تموم میشه یا نه؟ امسال سال آخر خامنه‌ای باید بره. حدشون ابراهیم چی میگه این؟ حدشون عظما جان، من به فدای آن گوزمانت چطوری قطع کنم؟ خب من که گفتم سوادم به چیزا نمیکشه. امسال سال آخر. هر چقدر که به سرنگونی رژیم نزدیک و نزدیکتر میشیم، ریزش در نظام ولایت هم بیشتر میشه. حالا اونچه که وضعیت رو مضحک میکنه، دست و پا زدنهای رژیم برای جلوگیری از همین ریزش هاست. الان دیگه بسیجی ها و آخوندها با به اصطلاح ساندیس و این حرفا دیگه راضی نمیشن و خامنه‌ای باید سر کیسه رو به اصطلاح شل بکنه. به عنوان نمونه نگاهی به این به اصطلاح آگهی بندازید. این آگهی پذیرش آخوند در حوزه‌های جهل و جنایته. نوشته اگر بیایید آخوند بشید، امکان استخدام تو آموزش و پرورش و قضاییه و سپاه و نیروی انتظامی و بیمه و خلاصه همه جا رو داریم.
بعدم نوشته اگر طلبه بشید میتونید تو هر دانشگاهی هم که خواستید برید و هر رشته دیگه هم که خواستید میتونید بخونید. یعنی دیگه فقط مونده به دست و پا بیفته و بگه آقا شما بیایید آخوند بشید، از ویلای موتلقو تا سفر به اروپا تا ماشین آخرین سیستم، خلاصه همه چی بهتون میدیم. البته روشنه که این کارا نمیتونه ریزش تو نظام رو بند بیاره. بقیه هم میدونن که با این وضع و اوضاع جامعه و خشم و قیام مردم آخوند حکومتی شدن دیگه صرف نداره. خود مهرهای عمامه‌دار رژیم دنبال سوراخ موش میگردن، چه برسه بقیه‌شون. خب حالا اجازه بدید که قسمت بعدی برنامه‌مون که کامنت هست رو با هم ببینیم. بینندگان عزیز، همراهان پیک شادی، سلام بر شما. این هفته هم با یک کامنت دیگه در خدمت شما هستیم. من هم سلام عرض میکنم خدمت شما و امیدوارم که این هفته هم فرصت همراهی ما رو در کامنت داشته باشید. بابک جان، چه فرصتی، چه کامنتی، چه خبری. تمام مشکلات نظام رو حل کردن رفته، اصلا خبری نمونده دیگه، کامنتی نمونده که. چطوری؟ همه مشکلات اینا نظام الان بدون مشکله؟ نظام چی حل کردن؟ با پایتون. پایتون؟ بله پایتون، ملاحظه بفرمایید. پیشنهاد من با یک نرم افزار جهانی است تحت عنوان پایتون. پایتون کارهای مختلفی انجام میده. در حوزه پزشکی متحول میکنه، 4 سال آینده رو پیش بینی میکنه که چه سرطانی در واقع طرف داره. ما در حوزه سیاست چنین مشکلی داریم آقای رئیس جمهور. چرا؟ چون آینده‌ای که باید پیش بینی کنیم رو نداریم. چه اتفاقی در کشورهای آینده منطقه خواهد بود نداریم، ولی با شبکه‌های جهانی پایتون میتوانیم. در زمینه نظامی میتوانیم، در زمینه‌های اقتصادی میتوانیم، در زمینه رشد تورم که حضرت آقا فرمودن میتوانیم تو اون زمینه کار کنیم. دیتا چگونه میتونیم شبکه عصبی یا هوش مصنوعی که در بدن ما وجود داره هر نقطه‌ای از اعضای بدن ما تیغ بزنیم کاملا بقیه جاها خودشون نشون میدن. ما به طریقی باید این مجموعه با هم متصل باشیم. بله پایتون یه جوری از بابا پایتون یه زبون برنامه نویسیه، یه جوری حرف میزنه ازش انگار غول چراغ جادوه، یعنی کاری نیست این نتونه انجام بده. اگه اجازه بدید مهران، من جواب این کامنت اینو خودم نمیدم، یه کلیپ میذارم برای کامنتش، کلیپو با هم ببینیم. تصویریه یعنی. تصویریه که کامل میکنه حرف من. بله. این یعنی چی؟ یعنی خریت محض، نه خریت نسبی هم، نه خریت محض، یعنی خود خری، نه اینکه مثل خری. اصلا مصدری، معنی مصدری میده. خر بودن تویی، تجسس، اصلا خر رو تو حس گذاشتن اگه این کارو بکنی، یعنی تو بودی که خر از تو یاد گرفت خر شد. بله ولی بابا واقعا تو به این پایتون کم عنایتی. ببین گفت پایتون میتونه سیاست‌های نظام رو پیش بینی کنه، یعنی عملاً ولی فقیه رو مرخص کرد. بله پایتون خیلی کارا میتونه بکنه، تازه این کم گفت چون وقت نبود. ببین پایتون میتونه با 1 میلیون تومان شغل ایجاد کنه، میتونه یه طوری دلار پاشی کنه توی کف خیابون که دلار قیمتش بیاد بشه 5 تومن، میتونه در عرض 1 سال 1 میلیون، 4 سال 4 میلیون مسکن بده. اصلا تمام دردای نظام و پایتون حل میکنه. اصلا این پایتون این یارو ولایت مدار درست شده برای رژیم. بابک من دیگه به نظرم نیاز نیست هر هفته بگم از قطار پیشرفت چه خبر، از قطار پیشرفت چه خبر. اصلا یه بخشی مشخص کنیم توی کامنت به نام قطار سری و سیر پیشرفت رئیسی، دیگه خیال خودمون راحت کنیم. نظرت چیه؟ بله من کاملا موافقم، چون روزی نیست که این قطار پیشرفت رئیسی دستاورد نداشته باشه. الان کار ما این شده بدویم، صورتش هم زیاده که نمیرسیم دستاورد جمع کنیم. آخرین دستاوردش که من جمع کردم قیمت ماکان، پورشه ماکان تو ایرانه. پورشه ماکان. بله. پورشه ماکان 19 میلیارد. این یه ماشین لوکس حساب میشه. ولی قیمت همین مدل رو در بازار دبی ببینید چقدر، 113,000 درهم. در درهم 13,000 تومان که ضرب بکنید تقریبا میشه 1 میلیارد تومان. تا 19 میلیارد تومان 18 میلیارد. اون هم مدل 2018 بود؟ نه همین مدلیه که قیمت پورشه ماکان تو ایران 19 میلیارده،
تو دبی 1 میلیارد. این اسمش پیشرفته؟ این کجاش دستاورده؟ اصلا خود پیشرفته، خود دستاورده. چجوری؟ ببین قیمت یه ماشین از این کشور تا اون کشور 19 برابر فرق میکنه. تازه بره یه کشور دورتر میشه 20 برابر، 40 برابر. بره آمریکا که میشه 100 برابر. این پیشرفت نیست؟ ببین اصلا من میگم تو برو همه اقتصاددانای دنیا رو جمع کن، بگو یه ماشین طراحی کنه که قیمتش تو این کشور تا کشور بغلش 19 برابر تفاوت کنه. بعد اصلا میمونن اقتصاددان، اصلا هنگ میکنن. تازه بعد میگن که رئیسی بی سواد 6 کلاس، اگه سواد داشت چی کار میکرد؟ چند برابر میشه؟ چند برابر. این اقتدار نیست. آقا من اصلا از اونوری نگاه میکنه همه چی رو. آره من اصلا از اشکال تو نگاه تو بهرام. از این زاویه اصلا بهش نگاه نکرده بودم. اگه اینطور باشه که بالاتر از این شروع کردن که. بفرمایید. معاون وزیر صنعت گفته 2 سال دیگر اولین هواپیمای مسافربری داخلی را میسازیم. این اگه با بنگال عظما یه بار دیگه بره فضانوردی، به جای هواپیمای مسافربری داخلی فکر کنم سفینه فضاپیمای داخلی بسازه. آها کم گفته. خیلی کم گفته. با این وضعیتی که این داره باید خیلی تیزتر میگفت. فقط تعجبم با این وضعیتی که این داره چرا گفته 2 سال دیگه، میگفت 2 دقیقه دیگه. این که حرفش که میتونست بگه راحت میگفت 2 دقیقه. تو فضایی که بود میتونست بگه. تازه این رفته 2 سال دیگه. ما پروژه های الانشو الان داریم. ساخت امامزاده یه کلنگیشو که همین دولت رئیسی زده. ببینیم با هم احداث امامزاده. امامزاده مگه احداث داره؟ گفت 4 میلیون مسکن درست بکنیم، یه دونش هم درست نکرده، بعد امامزاده احداث کرده. چجوری؟ ببینم کار این قطار پیشرفت رئیسی داره به جای باریک میکشه. یعنی به نظرم تو زمان به چالش افتاده. این قطار تو تونل زمان داره به عقب میره. یعنی رفته تو سال تولد امامزاده ها براشون قبل از اینکه به دنیا بیاد دارن امامزادهشون رو میسازن. واقعا الان ببین طوری شده این داستان قطار پیشرفت رئیسی که تو خود مجلس آخوندا هم الان بهش کامنت میدن. بهش تیکه میندازن. هر چی بگندت نمکش میزنه. ببینیم اینو. تازه این قرار بود این مجلس پشتیبان دولت باشه. مجلس انقلابی یه دست. بله. آقای رئیسی، گویا قطار پیشرفت اقتصادی دولت شما قبل از آن که مردم را زیر چرخهای بی برنامگی له کند نیاز به ریزلی فداکار دارد، چون حرکت شتابان تورم گرانی لحظه به لحظه و بی‌ارزشی پول ملی را می‌بینیم. میگه این قطار پیشرفت ریزلی اون دهقان فداکار بود. کلاس چندم بود؟ 3 بود، 4 بود. آره میگه اونو نیاز داره الان. ببین اشتباه میکنه. الان وضعیت رژیم طوری ریزلی فداکار که هیچی. اگه سید علی عظمای جنایتکارم کل عبا و عمامه آتیش خودشو در بیاره، با آخوندهای دور و برش آتیش بزنن، این قطار دیگه نجات پیدا نمیکنه. یه ضرب میره ته در. کارش از این کارا. کار قطار از این کارا گذشت. خب نوبتی هم که باشه، نوبت کامنت یه جمله‌ایه. چالش منه. آره چالش یه جمله، هرچی کمتر هم باشه که بهتره. این 2 تا عکس رو ببینیم با هم. من از این دکمه داری من بزنم که جواب بدم یا خودم واقعا رسیدم جواب بدم؟ آره دیگه رسیدی. ببین این عکس رو من این 2 تا عکس رو میبینم یاد گل میمون میافتم. البته منهای گلش نیست، خود میموناشو میبینم. اون با آخوند بالایی هم که دقیقاً حرف من اثبات کرده، داره از خامنه‌ای تقلید میکنه. بله البته با عرض معذرت از میمون‌ها. همه میمون‌ها. بسیار خوب، خیلی متشکریم بینندگان عزیز. ممنونیم که با ما همراه بودید. تا یک کامنت دیگه و یک برنامه دیگه، خدا نگهدارتون. شاد و سرفراز باشید. خامنه‌ای در گرداب وحشت و تهدید دست و پا میزنه و مدام در حال هشدار دادن و آژیر کشیدنه. یک روز اپوزیسیون قلابی راه میندازه، یک روز تلاش میکنه شعار انحرافی رواج بده، یه روز گله‌های سایبریشو میاره. خلاصه اینکه هر کاری میکنه تا شاید بتونه راه نجاتی برای خودش پیدا کنه. اما از اونجایی که نظام ولایت فقیه در بنبست قرار داره به جایی نمیرسه و برگهاش یکی یکی میسوزن. اگه موافق باشید سری بزنیم به فینیتو و ببینیم کد خدا به تقلید از عظما چه شیوه هایی رو به کار گرفته. برگ برگ کد خدا، برگ برگ کد خدا، برگ برگ. ای وای ای هوار، این اهالی فینیتو ولکن من نیستندی. کد شیطان کجایی به دادم برس.
چه شده اندی کم آوردی ها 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 تا که مرا درس میدهی. اما گوشهایت را بیاور جلو، شاید این راه حل بد نباشندی. آهای اهالی فینیتو، از این به بعد عطسه کردن در فینیتو ممنوع می باشندی. هر کس عطسه کنندی دستگیر می شوندی. آهای اهالی فینیتو، بیایید کمپین عطسه بدنی را بیاندازیمندی. هر کس هر جا هست از عطسه خود فیلم همی بگیرندی تا از کت خدا گزار عطسهی بکنیمندی. هشتگ عطسه. اکو اکو اهالی فینیتو، دماغ ما سلاح ما. با عطسه های محکم خود کت خدا را به چالش بکشید. کمپین عطسه های یواشکی. آورین عجب کمپین خوبی. شما فقط یقه مرا ول کنید، هرچه خواستید عطسه کنید. اصلا من هم عطسه میکنم اندی. قال ریس بیایید عطسه بکنیم اندی. کت خدا، مرگ بر کت خدا. ای وای بیچاره شدم اندی. کمک کت شیطان کجایی؟ نقشه ما نگرفتندی. کور خوندی کت خدا، دوره این بازیات تمام شده می باشندی. دیگر حنایت رنگی ندارندی. خوش آمدید به برنامه پیک شادی. آماده شروع کنید. حرکت. عقبیم. بله عقب هستیم. بله ما در بخش هسته‌ای عقبیم. زیست فناوری فضا عقبیم. در بخش پزشکی، در بخش نانو عقب‌ترین. در حوزه سیاست هم همینجور، فرهنگ هم همینجور. دیدید دانشگاهیان، نویسندگان، روشنفکران همه قتل عام شدن. یک مجموعه عظیمی نابود شدن، تارومار شدن. جمهوری اسلامی بر این اساس تشکیل شد. بعد از این هم بیشتر خواهد شد. یزید در مقابل ما چیزی نیست که جوانهای نخبه، جوانهای فعال. اینجا موندی که چی؟ برو آقا، برو آمریکا. اینجا موندی چیکار کنی؟ اینجا موندی که چی؟ جوانهای نخبه، اینجا موندی چیکار کنی؟ او چی خود ضایع میکنی؟ برو آقا، برو انگلیس. اینجا موندی که چی؟ اینجا موندی چیکار کنی؟ امروز آهاد مردم متوجه شدن جمهوری اسلامی قلدری آمده است. بیکاری باشه، رکود باشه، مشکلات گوناگون اقتصادی باشه، من شما برون جوان عملی باشه. جمهوری اسلامی بر این اساس تشکیل شد. ما هم تو حرف بزنیم، هم تو شعار میدیم. این وظیفه امروز آهاد مردم با جمهوری اسلامی دشمنن. دشمن دیگه از این بدتر، از این خبیث‌تر. دشمن شاخ و دم داره. دشمن شاخ و دم داره. امروز دانشجو، جوانهای فعال، جوانهای زنده ما در مقابل این حرکت، این انقلاب، این نظام میستن تا جمهوری اسلامی که پدر این ملت رو برای سالهای متمادی در می آورد از سر این ملت دور بکنن. حرف زیاد زدیم، تکراری است. خلاصش جمهوری اسلامی آمده است حرکت علمی رو متوقف کنه، ایمان رو از بین ببره، نفت ببره. از 130 سال 40 سال پیش به این طرف هر حرکتی تو این کشور انجام گرفته است که اثرگذار بوده است، جریان ساز بوده است، نابود شدن.
دارومار شدن جمهوری اسلامی بر این اساس تشکیل شد. مدیران ارشد کشور، نمایندگان، مسئولان کشور، قدرتمندان هر کار که روزون بخواد بکنن از خلاف دین، بر ضد دین هر وقت خواستن یه لگدی تو سر اینا بزنن، اینا رو تجهیز میکنیم به جان ملت بیفتن. قدرتمندان کشور و نظام جمهوری اسلامی اونا در مقابل ملت ایران هیچ غلطی نخواهند وارد بکنن. بینندگان عزیز، به پایان پیک شادی این هفته رسیدیم. امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه و دستاندرکاران پیک شادی سهمی رو در آوردن شادی به دلها و خنده بر لبهای شما عزیزان داشته باشند. از همراهی شما ممنون و سپاسگزاریم و تا دیداری دیگه همه شما رو به خدای بزرگ می‌سپاریم. همیشه بخند و سر و